Hinter uns kommt Deutschland! هیچ راه فراری هم نداشته اینجا و دقیقاً میشه پایان دنیا. استفاده از چربی اجساد سوخته شده برای کارخونه‌های صابونسازی. 80% این کسانی که می اومدن اونجا همون به محض ورود به اردوگاه میرفتن تو اتاق گاز. این ریل قطاریه که با اون یهودیا و اسرا رو به اردوگاه می بردن باهاش و این خیابون به آشویتس میرسه. یکی از دلایلی که شهر آشویتس رو انتخاب کردن برای ساختن این اردوگاه این بوده که یه موقعیت استراتژیک خیلی خوبی داشته این شهر و از تمام جاهای نقاط اطراف و کشور همسایه خط راهن می اومده به اینجا. این هم از آشویتس. اینجا یه سری اطلاعات نوشته شده و اینجا نوشته شده که از چه کشورهایی به اینجا اسیر آوردن. ببینید چقدر کشورهای زیادی بوده. خب اینم سردر ورودی اردوگاه که مشخصه کاملا چقدر بزرگ بوده. دقت کنید ریل آهنم که این وسط میره داخل. اردوگاه بزرگی بوده. 3 فاز داشته. فاز اولش 15,000 نفر جمعیت داشته و فاز بعدیش 90,000 نفر ظرفیت داشته. اینم ریل قطاری که از وسط اردوگاه، ببینید دقیقاً قطار میومده وسط اردوگاه و اسرا رو پیاده میکرده. این محوطه که میبینید سیم خاردارایی که اینجاه، این سیم خاردارا بهش برق وصل میشده که اگر کسی میخواسته فرار بکنه به محض اینکه دستش به این سیم خاردارا گیر میکرده یا میخورده برق میگرفتتش و این یکی از جنبه هایی که نازی‌ها استفاده کردن، چیزایی که نازی‌ها استفاده کردن برای اینکه این اردوگاه رو غیر قابل فرار بکنن. خیلی وحشتناکه. تصور بکنید یه جای گیر کردید با این مشخصات. اینجا سوله هاییه که اسرا رو داخلش نگهداری میکردن. وقتی قطار اسرا می اومده اول همه رو می آوردن اینجا و بعد از اینجا تقسیمشون میکردن که به جاهای مختلف، همونطور که قبلا گفتم 80%شون یه راست میرفتن اتاق گاز و اصلا یک روز هم حتی در اردوگاه نمیگذروندن. یه راست میبردن اتاق گاز رو میکشتن و تو کوره میسوزوندنشون. اینجا حالت قرنطینه داره، یه جای موقته. اینا دستشویی هاشونه، ببینید همه بغل هم دیگه بوده، باید کنار هم میشستن موقع دستشویی و از این سوله ها کم نیست. اینجا تعدادشون هم خیلی زیاده. اینجا جاییه که زندگی میکردن. اینا تختاشونه دو طرف. ببینید چقدر اصلا مصیبت و غم داره ازش میباره اینا. و تو اینجا اون کسایی که تقسیم میشدن و داخل اردوگاه میخواستن بمونن اینجا میتونستن زندگی بکنن. اینجا دستشویی ها بوده و یه مقدار که نه، اصلا کلن زندگی اینجا سخت بوده، واقعا سخت بوده و یه سختی که آخرم نداشته. یعنی طرف میدونسته اینقدر باید اینجا بمونه تا اینکه تموم بشه. اسم این
زندگیش تموم بشه. اسم این اردوگاه یا سردر اردوگاه نوشته بوده آربایت ماخت فرای، یعنی که کار کنید تا آزاد بشید. ولی تعدادی که اینجا آزاد شدن فقط اون کسانی بودن که توی وقتی که ارتش سرخ شوروی اومد و این اردوگاه رو آزاد کرد، اون تعداد فقط آزاد شدن. این ساختمونی بوده که یهودی‌ها رو توش می‌سوزوندن، البته به شکل خیلی کامل تخریب شده به خاطر اون تنفری که بعد از جنگ از این ساختمون داشتن و وجود داشته، اصلا تخریبش کردن، نذاشتن چیزی ازش بمونه. اینجا جای زنهایی بوده که نمیتونستن کار بکنن و از کار افتاده شده بودن، به هر دلیلی ضعیف شده بودن یا بیمار شده بودن. اگر مستقیم نمیبردنشون اتاق گاز و بعد از کشتنشون اونا رو بسوزونن، میآوردنشون اینجا و انقدر اینجا میموندن تا زجرکش بشن و بمیرن، یا از اینجا بعداً میبردنشون برای سوزونده شدن. چیزی که اینجا خیلی هولناکه اینه که اینجا دستشوی حموم نداره و اونطوری که میگن اصلا آب و غذا هم بهشون نمیدادن. تو این قسمت کفشای کسایی هستش که به اتاق گاز میبردنشون و همه اونا رو نگه داشتن. یا اینجا دست و پای مصنوعی یا عصا و چیزایی که اون موقع اسرا داشتن و ازشون میگرفتن قبل از سوزوندنشون و کشتنشون، اینجا نگهداری میشده که هنوزم هستش. اینجا عکس یه تعداد از اسراییه که اینجا بودن و تو این اردوگاه نگهداری میشدن، به علاوه لباسایی که اون موقع داشتن و لباساشون هم اینجا همینطور نگهداری کردن و مونده. این لباسا یه زمانی و این وسایل متعلق به کسایی بوده که اینجا بودن، یه روزی اینجا بودن و نفس میکشیدن و همینجا هم خفه شدن و تبدیل به خاکستر شدن. آشویتز تنها اردوگاه مرگ نازی‌ها نبوده، ولی یکی از بزرگترینشون بوده که تو خاک لهستان ساختنش و طبق آمار دولت لهستان تعداد کشته شده های این اردوگاه یه چیزی بالغ بر 1,100,000 نفر فقط توی بازه زمانی 5 ساله است. بین 1940 تا 1945 این حجم از قتل و جنایت توی این اردوگاه اتفاق افتاد. اتاقهای گاز یه چیزی شبیه به حمامای عمومی بوده و کسانی که وارد می شدن این ذهنیت رو داشتن که دارن میرن برای نظافت، ولی در عرض چند دقیقه قتل عام می شدن. هیچ محدودیتی از نظر جنسیتی یا سن و سال هم وجود نداشته برای این اتاقا. از بچه تا پیر و جوان، زن و مرد رو می بردن داخلش و از بین می بردن. بعد از خفگی توسط گاز تمام اجساد توسط نازی ها بررسی می شده. یه بخشایی از اجساد جدا می شدن، مثل مو، دندونای طلا، لباسا، کفش و یا اعضای مصنوعی، عضو مصنوعی اگر اون شخص داشته جدا می شده و بعد اون جنازه رو می بردن به کوره که در عرض 20 دقیقه تبدیل به خاکستر کامل می شده. نکته وحشتناک این بود که فقط در حدود
20% از اسرایی که به این اردوگاه انتقال پیدا میکنن وارد اردوگاه میشن و 80%شون مستقیم به اتاقای گاز برده میشدن و سوزونده میشدن و علاوه بر اون هزاران نفر هم هر ماه به صورت شلیک مستقیم اعدام میشدن و در اطراف آشویتس بعد از آزادیش یک عالمه گورهای دست جمعی پیدا کردن که نشون میداد چقدر هم به این شکل اینجا قتل انجام شده. به جز یهودی‌ها افراد دیگه هم بودن که به این اردوگاه می آوردنشون، مثل زندانی‌های خطرناک آلمانی یا همجنسگراها و کسانی که مشکلات روانی داشتن، عقب افتادگی ذهنی داشتن. مثلا حدود 100,000 نفر فقط همجنسگرا به این اردوگاه آورده شدن که 95,000 نفرشون کشته شدن و فقط 5,000 تاشون تونستن که از این اردوگاه جون سالم به در ببرن. زندانیا توی این اردوگاه با پارچه های مثلثی که به رنگ های مختلف بود و روی سینه‌شون نصب میشد از هم دیگه جدا میشدن. این اردوگاه تو سال 1945 توسط ارتش سرخ شوروی آزاد شد و یکی از کابوس‌های بشریت واقعا تموم شد. آشویتس یک اردوگاهی بود که 3 فاز داشت و در طی 5 سال از فاز 1 شروع کردن به ساختن و هی گسترشش دادن، چون یک برنامه ریزی کاملی رو داشتن برای یک نسل کشی و جنایت علیه بشریت واقعا، که فاز 1ش 15,000 نفر ظرفیت داشت، گنجایش داشت و فاز 2 و 3 90,000 نفر. شما ببینید 1,000,000 خورده‌ای در عرض 5 سال اینجا کشته شدن، یعنی چند بار این اردوگاه کاملا ظرفیتش پر شده و هی خالی شده. با یه ضرب و تقسیم ساده با ماشین حسابتون میتونید ببینید که روزانه هولوش 700 نفر طی 5 سال روزی 700 نفر حداقل تو این اردوگاه کشته شدن. توی این حیات طبق اطلاعاتی که خودش اینجا نوشته در عرض 1 سال 4,400 نفر رو گرفتن که میخواستن فرار بکنن و توی این حیات اعدامشون کردن و کشتنشون. توجه کنید در عرض 1 سال 4,400 نفر توی این حیات کشته شدن. تصور کنید چند نفر داخل این کوره شدن و در عرض چند دقیقه تبدیل به خاکستر شدن. حتی تصورش هم مو به تن آدم سیخ میکنه.